درود فراوان بر شما کنجکاوان رمزگشایی ناخودآگاه. وقتی درخت زیتون رو در خواب میبینی که بادی سهمگین او رو میشکنه، چه پیامی از اعماق روح برمیخیزه. وقتی درخت زیتون پرمیوه رو میکشی، چه پیام پنهانی رو فریاد میزنه. و وقتی که صحنه فیلمی که کاشتن نهال زیتون رو نشون میده، چه پیامی برای مخاطب داره. زیتون، اولیا اوریپیا. به چیستاکست خوش آمدید. درخت زیتون تنها یک درخت نیست، یک رمز جهانی است که در ذهن ناخودآگاه بشریت نقش بسته است و هر فرهنگ تعریفی برای این نام دارد. هدیه خرد و پیروزی، نماد صلح و آرامش، نمادی از قدرت و برکت. برای اینکه نماد زیتون رو بهتر بتونیم در تحلیل رویا و تفسیر نقاشی بدونیم، بهتر ابتدا به افسانه نوش کنید. روزی آتنا و پوسایدن بر سر ساخت یک شهر به رقابت برخاستند. زئوس گفت هر کدامتان هدیه‌ای به مردم سرزمین بدهید، آنها خودشان انتخاب خواهند کرد که چه کسی شایسته تر است. پوسایدن اول حرکت کرد. نیزه 3 سرش رو بر زمین کوبید، آنقدر محکم که از دل سنگ چشمه‌ای جوشید. آب فراوان، مردم شادی کردند، اما آب شور بود، آب دریا بود. حالا نوبت آتنا بود. او به زمین زانو زد، دستش را روی خاک گذاشت و از اعماق زمین درخت کوچک سبز شد. برگهایش نقره‌ای بودند مثل نور ماه، میوه‌اش سبز و بنفش پر از روغن طلایی. آتنا گفت این درخت 1000 سال زنده خواهد ماند. میوه‌اش را شما تغذیه کنید. روغنش چراغ‌هایتان را روشن می‌کند. برگش زخم‌هایتان را التیام می‌دهد و سایش نسل‌های آینده را در آغوش خواهد گرفت. مردم به هم نگاه کردند. یک چشمه عظیم اما بیفایده، یک درخت کوچک اما پر از خرد. آنها زیتون را انتخاب کردند و نام شهر را به افتخار آتنا آتن نامیدند، شهری که تمدن غرب را ساخت. طبق افسانه ها این درخت سالیان سال در آکروپولیس قرار داشت تا اینکه در جنگ با ایرانیان سوخت، ولی دوباره جوانه زد. لازم به ذکر درخت زیتون درخت بسیار مقاومیه، در زمین‌های خشک و در شرایط بسیار سخت زنده میمونه. واژه زیتون به لاتین اولیا اوروپیا، اولیا اوروپیا به معنای زیتون اروپایی است که در واقع از مدیترانه گرفته شده است. حالا رسیدیم به قسمت جذاب رمزگشایی و تحلیل رویا. اگر در خواب ببینی که یک درخت زیتون داری و یا اینکه از درخت زیتون داری میوه‌ای میچینی، چه معنایی رو داره؟ در درجه اول احساس فرد و تجربه شخصی اون از اون نماد بسیار مهمه. برای مثال تجربه یک باغبان از یک درخت زیتون با فردی که در مناطق سردسیر زندگی میکنه متفاوته. پس هر فرد نقش بسیار مهمی رو در تحلیل رویای خودش دارد. ابن سیرین از مفسران برجسته خواب درخت زیتون را نمادی از برکت، روزی فراوان، دانش، دستیابی به ثمره‌ها و محصولات، خوشبختی و ثروت می‌داند. از دیدگاه او این درخت نشان دهنده رزق حلال، تندرستی و روشنگری است. ابن سیرین بر اساس احادیث و آیات قرآن به تفسیر می‌پرداخت. در قرآن ذکر شده و تین و زیتون. ابن سیرین دیدن زیتون سیاه را در خواب غم و در فکر فرو رفتن می‌دانست، زیرا طعم واقعی زیتون را تلخ می‌داند و رنگ آن را سیاه. از دیدگاه روان تحلیلگری کارل یونگ، زیتون نماد آرامش درونی و خرد پخته است. این درخت الهه آتناست که الهه خرد و استراتژی است. یونگ تحلیل خود را بر اساس دیدگاه کهن الگوها بیان می‌کند. اگر در خواب درخت زیتون سبز و پرمیوه باشد، در مسیر خودشناسی هستی، انرژیتان متعادل و سازنده است. اگر در خواب شاخه زیتون میگیری، یعنی ناخودآگاهتان میخواهد با بخشی از وجود خود صلح کند.
چیدن زیتون. شما در حال برداشت زحمت‌های خود هستین. این خواب نشانه پاداش صبر است. درخت سوخته یا شکسته زیتون، احساس خستگی روحی، فقدان امید. اما یادتان باشد درخت زیتون حتی پس از سوختن دوباره شاخه و جوانه میزند. این خواب هشدار است، نه پایان. خوردن روغن زیتون، شما به درمان درونی نیاز دارید. ناخودآگاهتان دارد به شما میگوید وقتش رسیده که از خودت مراقبت کنی. اما دیدگاه فروید و تحلیل او کاملا متفاوت است. او بر اساس نظریه روانجنسی خود این تحلیل را انجام می‌دهد و در مورد تحلیل نقاشی کودک از نماد زیتون. اگر فرزند شما نقاشی کبوتری رو بکشه که شاخه‌ای از درخت زیتون رو بر منقار خودش داره و در حال پرواز هست، این چه ناخودآگاهی رو فریاد میزنه. این نقاشی نشان است پایان خشم، صلح آسمانی، لانه‌سازی و امید است. یکی از اولین و شناخته‌ترین روایت‌ها در داستان طوفان نوح، پس از آنکه باران 40 روزه زمین را در بر گرفت، نوح برای یافتن خشکی پرندگانی را از کشتی رها می‌کند. پس از چند بار تلاش، کبوتر سفید باز می‌گردد و این بار شاخه‌ای از درخت زیتون در منقار دارد. در این روایت کبوتر با شاخه زیتون نشان پایان طوفان، آغاز آرامش و تجدید عهد میان انسان و زمین را نشان می‌دهد. در اساطیر یونان این افسانه در خصوص دوکالیون پسر پرومتئوس است. پرچم سازمان ملل متحد دارای زمینی آبی است که نشان سفید رنگ این سازمان در مرکز آن قرار دارد. این نشان یک نقشه جهان را در نمای آزیموتال برابر با مرکزیت قطب شمال به تصویر می کشد که توسط یک جفت شاخه زیتون نماد صلح جهانی احاطه شده است. در مسابقات جهانی انرژی IAEA در سال 2007 میشل چینگ سینگ مین 12 ساله از چین برنده اول شد. عنوانش بیایید با انرژی سبز از جهان مراقبت کنیم. در خصوص تحلیل نماد زیتون در این اثر، در زمینه نقاشی زیتون میتواند صلح با طبیعت را پیشنهاد کند، جایی که حفظ انرژی جهانی به جای جنگ بر سر منابع راهی برای وحدت است. این انتخاب نشان دهنده درک شهودی کودک از زیتون به عنوان نمادی برای حفظ زندگی و انرژی پایدار است. زیتون درخت مقاوم است که در شرایط سخت رشد می‌کند و میوه‌اش منبع انرژی مانند روغن زیتون است که در نقاشی نماد انرژی‌های تجدیدپذیر و حفظ محیط زیست به عنوان مسئله عاطفی و قلبی می‌شود. ریشه زیتون در مدیترانه، خاورمیانه، جایی که تنوع فرهنگی بالاست، با دست‌های متنوع نژادی در نقاشی همخوانی دارد و بر همکاری همه نژادها برای صلح و پایداری تأکید می‌کند. این نماد ممکن است تحت تأثیر فرهنگ خانوادگی یا مذهبی کودک باشد و پیام اصلی نقاشی را تقویت کند. و اما زیتون در آثار هنری بزرگان هنر. ونسنت ون گوگ 15 تابلوی نقاشی از درخت زیتون داره. همه را در سن رمی در بیمارستان روانی در فرانسه ترسیم کرده. چرا زیتون؟ او جنگ با خودش را داشت و دنبال صلح بود. برخی تابلوهایش آرامش بخشتر هستند و درختان منظم، و در برخی تابلوهایش که شرایط روحی بدی داشت حالت اضطراب انگیز کشیده شده، درختان پیچیده و در هم، مثل ذهن او. The Olive Trees 1889 درختان پیچ خورده، آسمان چرخان، رنگ‌های شدید. این نقاشی صدای درد اوست، اما حتی در میان آشفتگی درختان هنوز ایستادند، نمادی از مقاومت در برابر جنون. ون گوگ در نامه‌ای به برادرش تئو نوشت: درختان زیتون بسیار مشخصه دارند، مرا به یاد چیزهایی می‌اندازند که در نقاشی‌های مذهبی دیدم. ون گوگ تفسیری از درخت زیتون داشت. آن را نماد جتسمانی می‌داند. جتسمانی نام باغی است در پایه کوههای زیتون در اورشلیم
محلی که عیسی مسیح آخرین شام خود را داشت. ون گوگ خودش را در آن باغ می‌دید، تنها، اما هنوز امیدوار بود. و اما در سینما کارگردانان سینما به جای دیالوگ از نمادها در فیلم خود استفاده می‌کنند. هنگامی که برگ درخت زیتون زیر پا له بشه، نماد شکستن صلح و آرامش است. و اگر کاشتن نهال توسط 2 کودک باشد، باور به صلح و امید و تلاش برای نسل آینده را پیام می‌دهد. زیر درختان زیتون فیلمی به کارگردانی عباس کیارستمی و 3مین اثر از سگانه او پس از زلزله. نام فیلم زیر درختان زیتون به خوبی گویای مفهوم اصلی آن است. در فیلم این درختان نماد عشق پایدار حسین و همچنین روحیه مقاوم مردم روستاست که پس از فاجعه زلزله دوباره به زندگی ادامه می‌دهند. سکانس پایانی و به یاد ماندنی فیلم دقیقاً در زیر این درختان اتفاق می‌افتد و نشان می‌دهد که عشق و امید مانند درختان زیتون در سخت‌ترین شرایط نیز ریشه می‌دوانند و رشد می‌کنند. داستان فیلم روایتی است از صلح و زندگی که در سایه پایداری و زیبایی جریان دارد. قبل از اینکه راهکارهای درمانی رو برات بگم، یادت نره که برنامه رو سابسکرایب کنی، چون رمزی که امروز به دستت رسید ممکنه گشایش مسئله‌ای باشد که فردا خواهی داشت. و اما راهکارهای درمانی و بهتر زیستن. اول، معجزه نوشیدن روزانه روغن زیتون. تحقیقات نشان داده کسانی که روزانه روغن زیتون مصرف میکنن 35% کمتر دچار افسردگی میشن، حافظه و تمرکز بهتری دارن و از قلب سالمتری برخوردارن. دوم، ماساژ آرامش بخش با روغن زیتون. وقتی با روغن زیتون گرم ماساژ میگیرید، استرس و نگرانی از بدنتان خارج میشود. احساس سبکی و آرامش میکنید. پوستتان جوان و شاداب می شود. سوم، رایحه درمانی با برگ زیتون. بوی برگ زیتون مثل یک داروی آرامش بخش طبیعی عمل می کند. اعصاب را آرام می کند. خواب راحت تری برای شما به ارمغان می آورد. چهارم، انرژی بخشی درخت زیتون. گذاشتن گلدان درخت زیتون در خانه فضای خانه را پر از انرژی مثبت می کند. استرس خانواده را کاهش می دهد. در فنگ شویی در شرق منزل نماد ثروت و سلامتی است. پنجم، چای معجزه آسای برگ زیتون. نوشیدن این چای بدن را در مقابل بیماری ها مقاوم می کند و قند و فشار خون را تنظیم می کند. در واقع مانند یک آنتی بیوتیک عمل می کند. درخت زیتون حتی وقتی که می سوزه دوباره جوانه می زنه. در خشک‌ترین خواها ریشه می دوونه. اگر این درخت در خوابت اومد و یا در نقاشی اون رو کشیدی و یا به صورت در زندگیت وارد شد، یک پیامی داره به تو میگه و اون اینی که تو هم در شرایط سخت میتونی جوانه بزنی. در برنامه بعد نماد دیگی بر اساس افسانه‌های اساطیری عنوان میکنم که در تفسیر خواب و تحلیل نقاشی مؤثر باشه. بسیار عالی. تا درودی دیگر، بدرود.